سلام، سروشم. در کارگه کوزه‌گری بودم دوش، دیدم 2000 کوزه گویا و خموش. هر یک به زبان حال با من گفتند، کو کوزه‌گر و کوزه خر و کوزه فروش. یه بازی تمام ایرانی رو میخوام بهتون معرفی کنم، بازی سفالگر که شما میخواین در واقع به کارگاه‌های سفالگری برید و شاگرداتون قسمت‌های مختلف بفرستید، گل تهیه کنید، کوزه ها رو بسازید و رنگ کنید، نقش و نگار روش بزنید و در نهایت بتونید استادکارایی بشید که بیشترین امتیاز رو کسب میکنید. بریم که چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. خب چیدمان و اجزای بازی رو ببینیم. یک صفحه بازی دو طرفه که یک طرف صفحه برای حالت 2 و 3 نفر است، یک طرف برای حالت 4 و 5 نفره که اینجا این قسمت نشون داده. من الان برای حالت 4 و 5 نفره گذاشتم چون که حالت 4 نفره یک استثناهایی داره که میخواستم اونا رو بهتون بگم. 5 رنگ مهره، بازی از 2 تا 5 نفر است و از هر مهره‌ای 5 تا وجود داره. اگر 2 و 3 نفره بازی میکنید 4 تاش استفاده میشه. برای حالت 4 و 5 نفره هر 5 تا مهره استفاده میشه. مهره های گل که از گل واقعی ساخته شده، حالت مکعب های گلی هستن. کارت هایی که برای تهیه گل وجود داره و توی این قسمت بازی باید قرار داده بشه. کارگاه ساخت قطعات سفالی یعنی کاسه و تنگ و کوزه رو اینجا میتونید بسازید توی این قسمت. کارت های رنگ که یه دسته کارت رنگ اینجا داریم و 3 تاش توی بازار رنگ قرار میگیره. رنگ هایی که توی بازی هستن: طلایی، نخودی، آبی و اخرایی. کارت های بازی که میتونید سفارش ها رو بگیرید و سفال ها رو بسازید. کارگاه نگارگری که نقش و نگارهایی که روی سفال ها هستن رو از اینجا تهیه میکنید و میتونید سفال های کامل تری داشته باشید. در 3 نوع هستن: نقش انسانی، نقش حیوانی و نقش های انتزاعی. و در نهایت کوره‌ای که محصولاتتون رو میبرید اونجا و توی کوره قرار میدید، میپزید و آماده میکنید. 3 قسمت وجود داره برای توکن های مهارت ساخت کاسه، تنگ و کوزه و یک نشان خرابکاری که اینجا قرار داده میشه، علامت بیلچه روشه. 3 تا قفل توی بازی هست، برای حالت 4 نفره فقط استفاده میشه. این قسمت هایی که علامت 5 بازیکن داره، اینجا و اینجا علامت 5 بازیکن هم داره، ولی یه قفل هم گذاشته که شما روش بذارید یادتون نره که این قسمت ها رو توی حالت 4 نفره استفاده نمی کنید. صفحه بازی یک نمودار امتیاز شماری داره از امتیاز شروع تا 30 و خود صفحه بازی این قسمت هایی که همه این قسمت هایی که بهتون معرفی کردم از دایره های کوچیک و بزرگ تشکیل شدن. دایره های کوچیک همشون جاهایی هستن که فقط هر دور بازی یک بازیکن میتونه یک مهره اونجا قرار بده، اما توی دایره های بزرگ هر بازیکنی یا بقیه بازیکن ها میتونن هر تعدادی که میخوان شاگردانشون رو اونجا بفرستن و از اون مزایای اون قسمت استفاده کنن. خب برای چیدمان اولیه بازی همین هایی که بهتون نشون دادم بود. یه توکن سحرخیزی داریم، این رو به بازیکنی میدید که امروز صبح زودتر از همه از خواب بیدار شده، به اضافه 2 تا مکعب، 2 تا توکن گل. نفر سمت چپش 3 تا توکن گل میگیره. به همین ترتیب نفر سوم، چهارم، پنجم یکی یه دونه گل اضافه تر میگیرن. یه جدولی وجود داره برای تعداد کارت های نقش و نگار و کارت های مهارت و کارت های تهیه گل. این جدوله رو که این پایین میبینید طبق این کارت ها رو ستاپ کنید. برای حالت 2، 3، 4 و 5 نفره متفاوت هست و این قفل‌ها که گفتم فقط برای حالت 4 نفره استفاده میشن. حالا روال بازی به چه صورت هست؟ بعد از اینکه توکن های گل به همه بازیکن ها داده شد، نفری 3 تا از این کارت ها به بازیکن ها داده میشه که پشتشون نشون داره میده که چه اثری رو میخواید درست کنید، چه سفالی قرار تهیه کنید که تاریخچه و اینهاش هم
توی دفترچه جداگونه هست، اگر دوست داشتید میتونید اینها رو مطالعه کنید. نفری 3 تا به بازیکن‌ها داده میشه. از این 3 تا یکیش رو انتخاب میکنه، 2 تاش رو دیسکارد میکنه، زیر دسته کارت ها قرار میده. الان دیگه ستاپ اولیه بازی انجام شده و بازیکن ها شروع میکنن. توی نوبتتون چه کارهایی میتونین انجام بدین؟ هر بازیکن یک تعدادی کارگر یا شاگرد، هر موقع من گفتم کارگر منظور همون شاگرد هست، به خاطر اینکه مکانیزم بازی ورکر پلیسمنت هست و کارگر گذاریه. این حالا ممکنه بعضی وقتا بگم کارگر یا شاگرد. شاگردانتون رو میفرستید توی قسمت‌های مختلف و چیزهایی که لازم دارید برای کامل کردن سفارش به دست میارید. توی هر کارتی داره نشون میده که چه چیزهایی لازمه. همون اول بازی یک کارت دارید که این کارت رو همین الان بهتون معرفی میکنم. 2 قسمت داره. یه قسمت سفال پایه داره توی سمت چپ که داره نشون میده شما میخواید یه تنگ درست کنید با نقش انتزاعی. برای تهیه این تنگ با نقش انتزاعی شما نیاز به رنگ آبی، رنگ اخرایی و طلایی دارید. این قسمت پایه و 4 امتیاز داره. اگر میخواید فوت کوزه‌گری رو هم روی این اثرتون اعمال کنید، یه نقش حیوانی به اضافه یه رنگ آبی و 2 واحد رنگ نخودی هم باید بهش اضافه کنید که 2 امتیاز اضافه تر هم از این اثرتون بگیرید و در نهایت این اثرتون رو کامل کنید، بفرستید توی کوره. پس کارگرهاتون رو باید قسمت‌های مختلف قرار بدید برای تهیه این مواد. حالا کجاها؟ برای تهیه گل اینجاها میتونید کارگر بذارید. اگر اینجا کارگری رو قرار بدید 3 تا مکعب گلی، 3 واحد گل به دست میارید و تو دستتون قرار میدید. اگر اینجا بذارید 2 تا علامت هست، علامت کارت با دایره سیاه و سفید. کارت با دایره سیاه یعنی یه کارت رو شده. کارت رویی این دسته کارت ها رو همون اول بازی بعد از اینکه بر زدید کارت رویی رو به رو قرار میدید. دسته کارت ها وارونر یکیش به رو. کارت با دایره سیاه یعنی کارت به رو شده و کارت با دایره سفید یعنی کارت رو نشده. از این کارت ها یه دونه از این رویی برمیدارید، متریالش رو به دست میارید، 2 تا گل و به خاطر اون کارت دایره سفیدم یه دونه دیگه رو میکنید، دوباره متریال لازم رو به دست میارید. توش پوچ هم هست، ممکنه رو کنید و پوچ توش باشه، هیچ چیزی به دست نمیارید. از اینجا اینها رو به دست میارید. همونطوری که قبلا گفتم تاکید میکنم جاهایی که دایرهشون کوچیکه فقط یه کارگر توشون میتونن قرار بگیرن، اما اینجا هر بازیکن یا بازیکن‌های دیگه میتونه شاگردهای متعددی اینجا بفرستین و استفاده کنید. اینجا یه مکعب گلی به اضافه کارت رو شده، هر چیزی روش هست رو به دست میارید. وقتی چیزهایی روی کارت ها رو به دست آوردید این کارت ها رو دیسکارد میکنید، کنار دسته قرار میدید و کارت رویی رو مجددا رو میکنید. بریم برای قسمت بعدی، کارگاه ساخت و ساز. برای ساخت آثار، کاسه، تنگ و کوزه باید بیاید این قسمت توی کارگاه ساخت و هزینه ساخت رو اینجا بهتون نشون داده. برای ساخت کاسه 3 مکعب گلی لازم دارید، برای تنگ 6 مکعب و برای کوزه 8 مکعب گلی باید پرداخت کنید تا توکن های مربوط به اون سفال ها رو به دست بیارید. این قسمت اگر میخواید کارگری بذارید شاگردتون رو اینجا بفرستید، میگه با 1 گل کمتر نسبت به هزینه ساخت اون سفال ها میتونید یکی از اینها رو به دست بیارید. این قسمت که محدودیتی نداره و اینجا اگر توی قسمت بالا شاگردی رو میفرستید میتونید فقط 1 ظرف سفالی بسازید. اینجا براتون اسلش زده، یا این یا این یا این، یکی از این 3 تا رو میتونید بسازید. اگر توی قسمت پایین نیمه پایین شاگردی رو میفرستید 2 تا حالت داره، یا با 1 گل کمتر میتونید 2 تا سفال بسازید و فقط 2 تا سفال. نمیتونید شاگردتون رو بفرستید پایین و بگید من 1 دونه میخوام بسازم با هزینه کمتر. فقط 1 دونه تخفیف میگیرید برای ساخت 2 اثر مجموعاً. اینجا اگر بذارید 2 تا سفال 2 تا گل تخفیف میگیرید برای ساخت 2 اثر و دقیقاً 2 اثر. یه قسمت هم اینجا داره که اگر شما شاگردتون رو بفرستید میتونید ظروف رو به هم تبدیل کنید. برای تبدیل ظرف از کوچیک به بزرگتر به صورت مرحله به مرحله میتونید اقدام کنید و 1 واحد گل هم باید بابتش بپردازید. برای کاسه به تنگ 1 گل میدید، برای تنگ به کوزه هم 1 گل میدید. از بزرگ به کوچیک دیگه نیازی نیست گل پرداخت کنید.
دارید یه اثر بزرگتر رو میدید، یه اثر کوچیکتر به جاش میبرید، نیازی به پرداخت گل نیست. قسمت بعدی بازار تهیه رنگ هست. توی بازار تهیه رنگ شاگردتون رو میفرستید، یا از کارت های رو شده بازار استفاده میکنید یا از کارت های رو نشده. باز دایره سفید میشه کارت های رو نشده، دایره هایی که سیاه شدن یعنی کارت های رو شده توی بازار رنگ. و به اون تعدادی که گفته از این کارت ها برمیدارید. دقت داشته باشید وقتی از اینجا کارتی رو برمیدارید دیگه جاش پر نمیشه تا پایان این دور بازی، یعنی هر کسی از اینجا چیزی برداره دیگه جاش خالی میمونه. و یه نکته‌ای که وجود داره، اگر از این کارت ها گرفتید و رنگ های توش به دردتون نخورد، میتونید از پشتش استفاده کنید و به عنوان هر رنگی، یعنی جوکر رنگ، فقط یک رنگ قابل استفاده است براتون. و چیزهایی که توی این کارت رنگ نشون داده هر ستاش برای شما هست، یعنی الان 2 واحد رنگ نخودی دارید، 1 واحد رنگ طلایی. این جاهایی که اسلش زده یعنی یا آبی یا اخرایی، یه نخودی یه نخودی، اینها رو دارید و میتونید برای استفاده از اینها توی ساخت سفال هاتون به کار بگیرید اینها رو. و قسمت بعدی که دوباره میتونید کارت های سفال دیگه ای رو هم رزرو کنید. اگر شاگردتون رو اینجا قرار بدید این کارت مال شماست و حتی تو همین دوری که این روش قرار گرفته هم میتونید این اثر رو در صورتی که متریالش رو دارید بفرستید توی کوره. قسمت کوره و قبل از اون قسمت نگارگری. قسمت نگارگری اگر شاگردتون رو بفرستید این قسمت ها میتونید از این طرح و نقشای روی آثار سفالی به دست بیارید که هزینه پایش رو اینجا نوشته و اینجاهای هزینه هایی هم ممکنه بهش اضافه بشه. برای گرفتن نقش انتزاعی شما یا باید یک رنگ نخودی پرداخت کنید یا 1 واحد گل، یا 2 واحد گل، یا رنگ اخرایی یا رنگ آبی برای نقش حیوانی، و برای نقش انسانی 1 واحد رنگ نخودی به اضافه 1 واحد رنگ طلایی یا 3 واحد گل باید پرداخت کنید که یکی از این نقش ها رو به هر حال به دست بیارید. توی اینجاها که دارید میذارید علاوه بر قیمت پایه هزینه که باید پرداخت کنید، فقط اینجا چیزی بهش اضافه نمیشه. از اینجا به بعدش 1 گل، 2 گل و 3 گل هم اضافه تر از هزینه پایه باید برای گرفتن این نقش و نگارها هزینه کنید. و در نهایت قسمت پایانی که میتونید ظرفتون رو بفرستید توی کوره و بپزید دیگه کاملش کنید. اگر اینجا شاگردتون رو قرار بدید میتونید این کارت ها رو کامل کنید که همون قبلم گفتم در صورتی که تمام چیزهای مورد نیاز برای سفال پایه رو داشته باشید اونها رو پرداخت میکنید، دیسکارت میکنید و سفال پایه‌تون رو میسازید. امتیازش رو بلافاصله به دست میارید و هر بازیکنی از همه تعداد شاگردهایی که داره یکیش رو اینجا قرار میده برای امتیاز گیری. بلافاصله امتیازش رو دریافت میکنید و روی این نمودار امتیاز حرکت میکنید. اولین بازیکنی که امتیازاتش به 20 برسه اون دور آخره و ممکنه خود اون بازیکن یا بقیه بازیکن‌ها امتیازشون در نهایت توی دور پایانی از 20 رد بشه و تا 30 هم برسه. و اگر قسمت فوت کوزه‌گریش رو هم کامل کردید توی قسمت کوره یه نشان مهارت به دست میارید. دقت داشته باشید زمانی که میرید کوره میتونید بیشتر از یک کارت رو کامل کنید و حتی کارتی که همون دور رزرو کرده بودید رو به اضافه کارت دستتون مثلا میتونید کاملش کنید. ولی در نهایت یه دونه از این نشانهای مهارت گیرتون میاد، یعنی اگر 2 تا اثر رو هم کامل کردید به صورت کامل با فوت کوزه‌گریش انتخاب میکنید که کدومی که از اینها امتیاز بیشتری داره اون رو برای خودتون برمیدارید. امتیازهای مهارت توکن ها از زیاد به کم چیده میشن، یعنی اول زیادها رو قرار میگیرن و اولین نفرهایی که به مهارت ساخت یک چیزی دست پیدا میکنن امتیاز بیشتری از اون نصیبشون میشه برای کاسه تنگ و کوزه. و کسی که اینجا میاد و یه اثری رو توی کوره میفرسته میپزه، این توکن خرابکاری رو که یه مصرع جالبم پشتش نوشته چاه مکن بهر کسی رو روی یک قسمت دایره کوچیک بازی قرار میده که اون قسمت تا پایان، تا زمانی که این بیلچه اینجا باشه
کار نمیکنه و حتی خود اون بازیکن هم نمیتونه ازش استفاده کنه. به خاطر همین نوشته چاه مکن بهر کسی، اول خودت دوم کسی. مرسی که ویدیو رو تا انتها نگاه کردین. اگر سوال یا نظری در مورد بازی دارین حتما برامون کامنت بذارین. اگر بازی خاصی هم میخواین که دوست دارین ویدیوشو ما براتون تهیه کنیم حتما بهمون بگید. امیدوارم تندرست باشید. خدا نگهدار.